سلام. بخیر خدمت عزیزان. لایو امشب رو شروع میکنیم با شما بزرگوارانی که تشریف آوردین. از همین ابتدا پیام بدین من حضور شما رو ببینم، متوجه بشم تشریف آوردین. امکانات پیام دارید؟ پیام بگذارید. اگه داخل لایو تشریف آوردین پیام بگذارید من ببینم حضور دارید. سلام، وقت بخیر. سلام، حال شما خوبه؟ مرسی و ممنون که تشریف آوردیم به لایو ما. لایو امشب در مورد خیانت هست، خیانت همسر یا پارتنر و راهکارهایی که میتونیم برای خیانت بگیم و بشنویم. امشب میخوام از شما کمک بگیرم به عنوان فردی که پارتنرش بهش خیانت کرده راهکار باید بریم. این ظرفی که میبینید ظرفیه که داخلش یه جوهر سیاهه. جوهر سیاه نمادی از شرایط روحی و روانی فردی که خیانت شده بهش و میخواد کمک بشه برای درمان روح و روانش، شفافیت روح و روان و ذهنش و سلامت روح و روان و ذهنش.
میخوایم این ظرف پر از جوهر سیاه رو به کمک شما خالی بکنیم و ببینیم چطوری پیش میریم امشب. لایو امشب به نوعی استعاری هست و با کمک راهکارهایی که میدید حتما میتونیم به نتایج خوبی برسیم. آدمای زیادی هستن بین ما واقعا نیاز دارن به کمک. شاید توی صحبت‌ها، توی حرفایی که شما بزنید و کمک‌هایی که بکنید به دوستاتون، اونا هم راهکار خودشون رو پیدا بکنن و نجات پیدا بکنن از مشغولیت ذهن و حال خرابی. خب ما برای اینکه این کار رو انجام بدیم 4 نوع راهکار میتونیم داشته باشیم. از راهکار فوری یا مسکن که خیلی لیوانش کوچیکه، ظرفش کوچیکه، یکم بزرگتر میشه و وارد نگاه میشیم. اسم اینو میگذاریم فریاد، ظرف فریاد، که میتونه فریاد بزنه، داد بزنه، اعتراض بکنه، جیغ و داد بکنه، بزنه، بشکونه. خب این ظرف کوچیکه با نام فریاد. ظرف بعدی ظرف نگاهه. یعنی چی نگاه؟ یعنی باید نگاه بکنه به درون خودش، به وجود خودش و تمام چیزایی که باعث شده به اینجا برسه، به این سختی برسه، به این حال خرابی برسه. شاید یه لوپ باطلی باشه، یه چرخه باطلی باشه، از کودکی تا به الان طی کرده و حتی الان با یه پارتنری وارد رابطه شده که اون پارتنر اهل خیانته و همین که خدماتی که به پارتنرش کرده، چشم‌پوشی‌هایی که کرده، کمک‌هایی که به پارتنرش کرده و باعث شده اصلا منجر بشه به اون خیانت، همه اینا رو نگاه بکنه در وجود خودش. پس گام اول شد فریاد، قدم دوم شد نگاه، ظرف سوم میشه ظرف گام. گام یعنی چی؟ یعنی اینکه من باید یه گامی بردارم، یه حرکتی بکنم، یه کاری بکنم و حالا میشه مثلا بگیم با تحلیل مشکلش با مشاور یا مشورت کردن با یک دوست، همه اینا راهکارهایی که ممکنه به ذهن هر کسی برسه و میخوایم با همدیگه همه این گام ها رو، این مراحل رو طی بکنیم. آخرین ظرف که این ظرف هست ظرف بازآفرینیه. بازآفرینی یعنی چی؟ یعنی برسیم به اون راه حل اصلی و اساسی. واقعا باید کسی که خیانت دیده چه کار بکنه، چجوری نجات پیدا بکنه از اون جوهر سیاهی که تو وجودش شکل گرفته، اون حال خرابی که داره تحمل میکنه. پس با هم دیگه میخوایم دونه دونه از این ظرفا استفاده بکنیم و این کلمنی که پر از جوهر سیاه خیانت هست تخلیه بکنیم. کمکم بکنید امشب با کمک شما بتونیم این ظرف رو خالی بکنیم. موافقین؟ کمکم میکنین؟ همراه هم هستین؟ نظر بدین. نظرتون چیه؟ سلام سلام عاطفه، سلام. و یه نفر دیگه است اسمش مشخص نیست. اسمتو بگو شما اگه دوست داشتی. لاتین هست و به خط خمیده نوشته شده، زیاد پیدا نیست. اگه اسمتو بگی ممنون میشم. خب نظر بدیم بریم جلو. پس ظرف اول شد ظرف فریاد. به نظر شما بهترین قدم یا اولین قدم یا اصلا اصلی ترین قدم کدومه؟ فریاد یا نگاه یا گام و یا بازآفرینی؟ برای هر کدومش اگر نظری دارید راهکار بدید. خب به نظر شما کسی که بهش خیانت شده باید چیکار کنه؟ نظر بدین.
داد بزنیم؟ چیکار کنیم؟ خانم قاهری سلام، شبتون بخیر، خوش اومدین به لایو. بقیه دوستانم یکی یکی اضافه بشن به جمعمون. خب بگید کسی که خیانت داده باید چی کار کنه؟ راهکار بدید. درمانگر امشب شمایید. نظرتون رو بگید تا بریم جلو. از نظر دادن نترسید، نظر بدید، شروع بکنید. بگین عاطفه بگو، میمنت بگو، بقیه عزیزانی که هستن نظر بدین تا شروع کنیم لایو. کسی که بهش خیانت شده باید چیکار کنه؟ نترسین از نظر دادن، نظر بدین. خب میمنت گفته که اصلا بمونم یا نه، تمومش کنم، ببخشمش یا نه. اینکه ببخشمش یا نه یا تمومش بکنم یا نه میشه کدوم ظرف به نظرتون؟ ظرف اوله، ظرف دوم، سوم یا چهارمه؟ کدوم یکی از ظرفا قرار میگیره این اصلا بمونم یا تمومش بکنم، ببخشمش یا نه؟ ظرف کوچیک گفتیم ظرفیه که مسکنه، موقتیه. آها. و هرچی بزرگتر میشه ظرفا تاثیر اون تصمیم گیری مهمتره. کدوم انتخاب کنیم پس؟ الان اصلا بمونم یا نه تمومش کنم، ببخشمش یا نه، میشه به نظرتون کدوم ظرف؟ نظر بدید. ظرف اول، دوم، سوم یا چهارم؟ چون میخوایم پرش بکنیم از این جوهر و یواش یواش ذهنمون رو، روحمون رو، روانمون رو از این جوهر تخلیه کنیم. کدومه به نظرتون؟ شماره بدید، 1 2 3 4 کدوم؟ خب به نظر میرسه اصلا بمونم یا نه تمومش بکنم، ببخشمش یا نه، حالا طبق توضیح که دادم فریاد نیست. میتونه نگاه باشه. نگاه کدوم بود؟ این ظرف بود. ما این ظرف رو برمیداریم و یکم از جوهر این کلمن رو تخلیه میکنیم که یکم سبک بشه. خب یه مقداری از اون فشار روحی و روانی کم شد. حتما در ادامه بیشتر از نه باید تخلیه بشه، پس کمک بکنید. خب برش میگردیم سر جاش. شما گفتین که اگه اطلاعات الان رو داشتم شاید میبخشیدمش. خب اگر اطلاعات الان داشتم میبخشیدمش کدوم ظرف میشه؟ احتمالا ظرفیه که داری به این نتیجه میرسی که قابل بخشیدن هست و نیاز به مشاوره داری، یا با مشاوره یا با مثلا ویدیوهایی که دیدی، اطلاعاتی که کسب کردی، رسیدی به این نقطه که فردی که خیانت کرده رو شاید بشه بخشید. پس ظرف سوم میشه. ما ظرف سوم رو به کمک میگیریم و پرش میکنیم. ظرف سوم چی بود؟ ظرف مشاوره، ظرف در واقع گام. اینکه یه گام برداریم واسه یه گام جدی برای حل مشکلمون، خیانت که بهمون شده، و اینطوری یه مقدار دیگه از اون فشار روحی روانی که روی ما هست باز تخلیه میشه. خب پس ظرف سوم رو برای این موضوع انتخاب کردیم.
میذاریم سر جاش، بریم سراغ ادامه. میمنت گفته که من توی ظرف اول موندم. یعنی چی توی ظرف اول موندم؟ نمیفهمم، متوجه نمیشم. منظورتون چیه؟ توضیح بدین. منظورتون چیه که میگین من توی ظرف اول موندم؟ پیام بده، توضیح بده. بقیه دوستان هم نظر بدن. برای اینکه بتونین روحتون رو از جوهر تاریک و سیاه خیانت پارتنرتون پاک بکنید، کدوم یکی از این ظرفا رو انتخاب میکنید؟ ظرف کوچیک مسکن موقتیه و ظرف بزرگ ظرفیه که انتخاب میکنی برای انتخاب در واقع موندن توی رابطه و ادامه رابطه یا تموم کردن رابطه، هر دوشون آگاهانه. یعنی ادامه رابطه یا جدایی، هر دو هم آگاهانه است. تصمیم آگاهانه است و با تمام وجود به این نتیجه رسیدی که این کار رو انجام بدم یا ندم. خب کدوم ظرف رو انتخاب میکنی؟ فریاد زدن، درد و دل کردن با یه دوست و یه آشنا. فریاد زدن اینه، ظرف کوچیک، همون مسکن موقت. درد و دل کردن با یه دوست و آشنا میتونه بله این باشه. پس از این دو تا ظرف میتونیم کمک بگیریم و جوهر تاریک وجودمون رو از خیانت یک کمی باز دوباره تخلیه کنیم. این ظرفم پر میکنیم و یواش یواش کلمن داره تخلیه میشه. از این ظرفم استفاده میکنیم. دیگه چه راهکارهایی دارید؟ راهکار بدین. راهکار بدین. کسی که طرف مقابلم رو بشناسه، مثلا از فامیل خودش، مشاور یا فرد سوم. به نظرتون مشاور بهتره یا فرد سوم؟ ببین خیلی مهمه. گاهی وقتا رازهای زندگیمون نباید درز پیدا بکنه جای دیگه. کسای دیگه نباید با خبر بشن. اصطلاحاً دشمن بشاد نباید بشیم. خیلی مهمه. انتخابتون کدومه؟ ترجیح میدیم با کی درد و دل بکنیم؟ کسی که طرف مقابلم رو بشناسه، مثلا از فامیل خودش. خب تو موضوع مثل خیانت یکی از خطرناکترین راهکارهاست. شاید اینو بتونیم راهکار اول بدونیم، همون تخلیه شدن، ولی نتیجه زیاد جالبی نداره. زود تخلیه نمیشه. این جوهر هنوز هست. باید از راهکارهای بهتر استفاده کرد. اینکه طرف مقابلمون آشنا باشه و طرف ما رو بشناسه، فامیل ما رو، در واقع همسر ما یا پارتنر رو بشناسه، بعدش چی میشه؟ چه اتفاقاتی میفته؟ آبرویی که از هر دو میره یا داستانهایی که پشت سر آدم در میارن، اینا هم باید در نظر بگیریم. خب باشه، استفاده میکنیم از این راهکار، هرچند مسکن موقته و حتما نیاز داریم به یک مسکن و یک راهکار بهتر که این باشه، این ظرف بزرگ باشه. خب دیگه چه راهکارهایی وجود داره؟ راهکار بدید، راهکاراتون رو اعلام کنید. غیر از این تجربه‌تون رو بگید. اگر تجربه شخصی دارید توی زندگیتون، از تجربه‌های شخصیتون بگید. از دوست، آشنا، خودتون حتی اگر خاطره‌ای دارید، داستان دارید در مورد خیانت، بگید. و مجتبی سلام، حالت خوبه؟ مجتبی خوش اومدی به لایومون. مجتبی ممنون که امشب تشریف آوردی. مرسی، ممنون. موضوع لایو امشبمون خیانت پارتنر هستش که اگه پارتنرت بهت خیانت بکنه، از کدوم یکی از این ظرف‌ها استفاده میکنی برای
تخلیه کردن جوهر سیاه روح و روان و اون ضربه روحی که خورده اون فرد. پیشنهادت چیه؟ اگه دوستی بیاد پیشت و از تو کمک بخواد، راهکار بخواد، آیا راهکار اول رو انتخاب میکنی که یه ظرف کوچیکه، راهکار فریاد، داد و بیداد کردن، یا راهکار آخر رو که راهکار حل مشکل هست، حالا یا جدایی یا ادامه زندگی، اونم با انتخاب صحیح، و بینش هم 2 لیوان دیگه هست. ما میخوایم از هر کدوم از این لیوان ها استفاده بکنیم برای تخلیه اون افکار منفی و اون جوهر سیاه وجودمون، که اگر طبیعتا از این کوچیکه استفاده کنیم دیرتر این کلمن پر از جوهر سیاه تخلیه میشه. اما اگر راهکارهای قشنگ و خوبی بدیم، راهکارهای مؤثر و مفیدتری بدیم و با این تخلیه بکنیم، خیلی سریعتر میتونیم به نتیجه برسیم. پس از شما میخوام انتخاب کنید کدوم راهکار. یه راهکار بگید برای کسی که پارتنرش بهش خیانت کرده و از شما کمک میخواد. هر راهکاری که دادید ما انتخاب میکنیم یکی از این لیوانا رو و جوهر سیاه وجودمون رو تخلیه میکنیم. منتظر پاسختون هستم. گوش میدم. بگین. دوستی، آشنایی، کسی اومده پیش شما و میگه من پارتنرم بهم خیانت کرده، به من راهکار بده. راهکارتون چیه؟ از اظهار نظر نترسید، بگید. هر چی به ذهنتون میرسه بگید. نظرات شما حتما میتونه به افرادی که شاید بهشون خیانت شده توی زندگی کمک کننده باشه و براشون راهساز باشه و راهکاری باشه که زندگیشون رو درست کنن. حتی یه جمله، یه کلمه میتونه تأثیر خودش رو داشته باشه. پس از گفتنش نترسید. چی کار باید بکنه؟ راهکارتون چیه؟ توی زندگی مشاوره این افراد زیادی پیشم اومدن برای بحران خیانت، چه زن چه مرد. و خیانت یکی از بدترین اتفاقات زندگی یک آدمی که میتونه بیفته و قطعا درمانش هم سخت‌ترین درمان هست. به نظر شما مردها میتونن راحت تر با خیانت کنار بیان یا زنها؟ نظرتون چیه؟ مردها راحت تر کنار بیان با خیانت یا زنها؟ کدومشون؟ اصلا تفاوتی داره بین زن و مرد؟ کسی که بهش خیانت شده، چه زن باشه چه مرد باشه؟ اصلا خیانت رو توی زنها و مردها تعریف خاصی دارند؟ بگید، نظر بدید. مجتبی نظر بده، میمنت نظر بده، بقیه دوستان هم نظر بدن. راهکار بدین. منتظرم. مجتبی شروع کن به صحبت کردن. نترسید از حرف زدن، صحبت کردن، نظر بدید. خب عزیزانی که تا الان مشترک شدن، مطالب چطور بوده؟ ویدیوهایی که تا الان گذاشتیم چطور بوده؟ این اولین لایومون هست. پریشب خواستم لایو بذارم، متاسفانه نشد، اما امشب به هر حال جور شد و انجامش دادیم. تا الان چطور بوده؟ ویدیو چنل رو دوست داشتید؟ مفید بوده؟ به درد بخورتون بوده؟ اگر پیشنهادی دارید، نظری دارید در مورد محتواها، اگر میخواید موضوع خاصی رو بیشتر براتون ویدیو تهیه کنیم، همینجا بگید، خوشحال میشم بشنوم. و اگر سوالی دارید حتی در مورد موضوع خیانت، من پرسیدم ولی خب جواب ندادید.
اگر شما نظری دارید، سوالی دارید، به صورت پیام همینجا بفرستین تا من پاسخ بدم. خوابتون که نمیاد یه کم کم نصف شب میشه و وقت خوابه. خدا رو شکر مصطفی، خدا رو شکر. بازم اگر پیشنهادی داشتید برای میمنت، ممنون، خدا رو شکر. بازم اگر پیشنهادی داشتید حتما زیر ویدیوها کامنت بگذارید، نظر بدید که در چه موضوعاتی بیشتر دوست دارید ویدیو درست بکنیم و بگذاریم که همه استفاده بکنن. موضوعاتی که زیاد تو جامعه هست، موضوعاتی که به نظرتون میرسه افراد زیاد درگیرش هستن. خب پرسیده که میمنت پرسیده چجوری بفهمم که دیگه تکرار نمیکنه. خب این موضوع که چجوری بفهمم دیگه تکرار نمیکنه خیلی سخته. یعنی چیزی نیست که بگیم به این راحتی میشه تشخیص داد آیا اون فرد واقعا خیانت میکنه یا نمیکنه. و تنها چیزی که میکنه تضمین بکنه این موضوع رو اعتماده و تنها تضمین کنندش عشق و محبت و دوستیه. تنها تضمین کنندش اینه که اون فرد اگر واقعا خیانت کرده و فقط بدبینی صرف نیست، همه طوره نشون بده که واقعا خیانتی در کار نیست. چون کسی که خیانت دیده به این راحتی نمیتونه اعتماد خودش رو برگردونه و نیاز به زمان داره. پس همه چیز رو زمان میتونه حل بکنه به شرط همکاری و همراهی اون فردی که خیانت کرده. بله، و واکنش اون فردی که خیانت دیده بستگی داره در واقع به رفتار همسرش، پارتنرش، که تکرار بکنه یا نکنه. بله، متقابلا اینکه فردی هم که بهش خیانت شده به هر حال باید جوری رفتار نکنه که طرف مقابل ببره، خسته بشه. اگر رسیدن به اون نقطه که لیوان چهارم چی بود؟ ظرف چهارم ظرفی بود که با انتخاب خودشون میخوان ادامه بدن رابطهشون رو. اگر واقعا به اون نتیجه رسیدن که ادامه بدن، به گونه‌ای رفتار نکنن که همدیگر رو خسته بکنن و شاید همدیگر رو مجبور بکنن به خیانت مجدد که بدترین اتفاق زندگیه و شاید حتی اگر توی این مرحله بخشیده باشه این بار دیگه نتونه ببخشه. جبران مالی طرف مقابلم برای من یکی خیلی مهمه. جبران مالی متوجه نمیشم یعنی چی جبران مالی؟ منظور از جبران مالی چیه توی خیانت؟ توضیح بده میمنت. جبران مالی یعنی چی؟ بقیه دوستانم نظر بدن. سوال اینه پارتنرم بهم خیانت کرده، راهکار بدین. راهکار چیه؟ دوستان راهکار بدن. میمنت بگو جبران مالی منظور چیه؟ اگه دوست داشتی توضیح بده. بقیه دوستانم توی نظرسنجی شرکت بکنن. راهکار چیه؟ چه راهکاری وجود داره برای خلاص شدن از حس خیانت پارتنر؟ عزیزانی که هستن توی لایو نظر بدن. خب چیکار باید بکنیم؟ و اگر سوالی هم دارید سوالاتون رو بپرسید. لایک هم یادتون نره لایک بکنید که بقیه افرادی هم که هستن توی یوتیوب بیان و توی لایو مشارکت بکنن و به تعداد مناسب برسه تا بتونیم با گفتگوی بیشتر به نتایج بهتری برسیم. حتما نیاز هست افراد زیادتری بیشتری توی لایو باشن تا بتونیم با صحبتامون به نتایج خوبی برسیم.
حتما لایک رو فراموش نکنید. خب بپرسین، سوال بپرسین. جوهر تاریک وجودم که گفتم همون خیانت پارتنر هست، هنوز تخلیه نشد. این ظرف هنوز هست. به کمکتون نیاز دارم تا اینو تخلیهش کنم. راهکار بدیم تا دونه دونه ظرفا رو بگیریم و برسیم. راهکاراتون چیه؟ بگید راهکاراتونو. منتظرم. خوش اومدین به لایو. خوش اومدین. موضوع نوشتم، پارتنرم بهم خیانت کرده، راهکار بدین. بعد چی کار کنم؟ منتظر پاسختون هستم. به آدمی که بهش خیانت شده چه راهکارهایی میدین؟ میخواید آرومش کنید، بهش میگید چی کار کنه؟ اشکال نداره، اومدین، تشریف آوردین، خوش اومدین. آره قطع میشه دیگه، چاره ای نیست، بعد اینترنت دیگه. خب سوالی که پرسیدم این بود، منظورتون از جبران مالی طرف مقابل چیه؟ که نوشتین جبران مالی طرف مقابلم برای من خیلی مهمه. چی بود منظورتون؟ یعنی کاری کنه که بابت عذرخواهی، بله، جبران مالی یعنی کاری کنه بابت عذرخواهی انجام بده. بازم متوجه نمیشم، شفافتر بگین. چی کار باید بکنه؟ جبران مالی یعنی چی؟ کسی که بهت خیانت کرده باید چی کار کنه؟ یعنی باید بهت پول بده؟ باید بگه که ببخشید اشتباه کردم، این پولو بگیر؟ اینو من متوجه نمیشم، توضیح بده. بقیه دوستانم راهکار بدن. راهکاراتون چیه برای کسی که بهش خیانت شده؟ مثلا خرید طلا. خب خرید طلا چه کمکی میتونه بکنه؟ آیا کمک میکنه به تکرار نکردن خیانت؟ یا نه صرفا همون راه اول میشه فریاد، مسکن موقت. یه مسکن موقت دیگه. حالا طلا رو خرید، تو رو آروم کرد، اما از ذهنت آیا پاک شد؟ پاک میشه؟ به نظرتون با خریدن طلا از ذهن فرد پاک میشه خیانت؟ خب این الان شد مسکن موقت، خریدن طلا. هنوز به این نرسیدیم، ما اینو میخوایم پرش کنیم. راهکاری بدید که بتونیم اون جوهر تاریک رو از وجودمون پاک بکنیم به کمک این ظرف بزرگ، نه این ظرفای کوچیک کوچیک. وقتی تونستیم با این ظرف بزرگ تخلیه بکنیم، سریعتر به اون آرامش
میرسیم. خب برش میگردونیم سر جاش. بگو یه چیزی بگو. گفتی یه چی بگم بگو. نه متاسفانه یعنی نه. آره یعنی تخلیه نمیشه آدم در واقع. متوجه هستم. خب بگو یه چیزی بگو. گفتی یه چی بگم. بگو منتظرم گوش میدم. چی میخوای بگی بگو. بقیه دوستانم شرکت کنن. نظر بدن. اگه خیلی عاشقش باشیم کلا بیخیال خیانتش میشیم. اگه خیلی عاشقش باشیم کلا بیخیال خیانتش میشیم. آیا واقعا همینجوره؟ دوستان دیگه هم نظر بدن. وقتی که عاشق یه نفر باشیم بهمون خیانت بکنه همچنان عاشقش میمونیم؟ سلام و عرض ادب. خوش اومدیم به لایو. آیا واقعا اگه عاشقش باشیم میتونیم بیخیال خیانتش بشیم؟ نظر بدید دوستان. راهکار بدید. جریان این چیه؟ این ظرفیه که پر از جوهر تاریک و سیاه هست. در واقع اون زخمی که پارتنر به وجود من زده و با خیانت خودش حال منو خراب کرده. میخوایم با یکی از این ظرف ها آروم آروم یا با همشون این جوهر رو تخلیه بکنیم. ظرف کوچیک مسکن موقته، به ترتیب ظرف های مختلف تا ظرف بزرگ که ظرفیه که بهترین راهکاره. یعنی چی؟ یعنی با انتخاب خودمون یا ادامه بدیم زندگی رو یا جدا بشیم. خب راهکاراتون چیه؟ راهکار بدیم. اگه بخوایم از این ظرف بزرگ استفاده بکنیم باید یه راهکاری بدیم که واقعا بتونه آرامش زیادی به وجود ما بده برای خیانتی که از پارتنرمون دیدیم. بعضی از دوستان گفتن فریاد میزنیم یا مثل اون خیانت میکنیم یا رها میکنیم میریم. اینا میشه درمانهای موقت، مسکنهای موقت. درسته تخلیه میکنه ولی خیلی کمه، موقته. نیاز داریم به درمانهای قوی‌تر و بهتر. خب راهکار بدید دوستان، راهکار بدید. آیا اگه خیلی عاشقش باشیم کلا بیخیال خیانتش میشیم؟ واقعا اینجوریه؟ بقیه دوستانم نظر بدن. نظرتون چیه؟ راهکاراتون شاید بتونه افرادی که توی این لایف هستن کمک بکنه و نجات بده. حتی یک جمله، یک کلمه میتونه آدما رو سرنوشتشون رو تغییر بده. پس میتونید کمک بکنید به این روند. راهکارتون چیه برای کسی که خیانت دیده؟ نترسید، هر راهکاری به ذهنتون میرسه بگید. شجاع باشید. هر راهکاری بگید، در موردش صحبت میکنیم، بحث میکنیم. منتظرم نظر بدید. لایک هم یادتون نره، 2 تا بزنید روی صفحه و لایک کنید تا بقیه افرادی هم که توی یوتیوب هستن بیان و توی لایومون شرکت بکنن. خب رندون گفته چی؟ گفته که آخه مقصر اون بابا که خیانت کرده نیست، مقصر اونیه که اجازه خیانت رو به آسونی داده. یعنی چی؟ اون که اجازه خیانت رو به اون فرد دیگه، درسته؟ اون کسی که خیانت کرده خودش هم به آسونی اجازه خیانت رو داده. منظورتون اینه؟ جفتشون یه نفرن؟ مقصر کیه واقعا؟
خیلی وقتا مقصر بله اون فردیه که خیانت کرده، بعضی وقتا هم مقصر خود ما هستیم که باعث خیانت میشیم، که پارتنرمون خیانت بکنه بهمون. حالا اگه درست متوجه منظورتون شده باشم، اگر متوجه نشدم توضیح بدین. منظورتون چیه؟ رندوم فلایتس. وقتی تو نمیتونی اون طرف رو نگهداری پس نباید شاکی باشی. اوکی، متوجه شدم. دقیقا وقتی تو نتونی طرف مقابلت رو از خیلی جهات یه نفر گفت عاشقش باشیم. بله، اگه واقعا عاشقش باشی و عشق تو بهش نشون بدی، چرا باید خیانت بکنه و چه اتفاقاتی توی زندگیمون افتاده تا به اینجا رسیدیم؟ همه اینا تحلیل داره، بررسی داره. تو گام ظرف سوم که گام بود، ما همین کارو میکنیم، بررسی میکنیم ببینیم واقعا چی شده که به اینجا رسیده و این ظرف رو پر میکنیم که کمی از این جوهر سیاه تخلیه بشه و به آرامش برسیم. گامی که کمک میکنه ببینه مقصر کیه واقعا، نکنه مقصر خود ما بودیم و باعث شدیم پارتنرمون بهمون خیانت بکنه. یه مقدار تخلیه شد این جوهر تاریک وجود. ممنون. خب ببینم دیگه چی گفتین. به هر حال هر خیانتی دلیلی داره. بله، هر خیانتی دلیلی داره و دلیلش رو باید بررسی کرد. اما این دلیل رو کجا باید بررسی کرد؟ در حضور کی باید بررسی کرد؟ قطعا در حضور کسی که خیانت کرده. و در کجا؟ جایی که مناسب این کاره، نه هر جایی. نه پیش مثلا دوست، اقوام، فامیل، چون عوارض داره، تبعات داره، خطرات داره، حتما خطرات داره. موارد زیادی دیدم توی مشاوره ها اومدن گفتن که خیانتشون رفتن با یه دوست حتی مطرح کردن و بعد از مدتی همون دوست اومده و نفوذ کرده و اتفاقات بعدی افتاده، نفر بعدی خیانت شده، سوء استفاده کرده. پس نمیشه هر جایی گفت، باید برای اهلش گفت، آدمش گفت، ترجیحاً مشاور متخصص. خیلی مهمه این موضوع. اما هر خیانتی دلیل داره، باز میشه چی؟ میشه این ظرف. هنوز به اون راهکار اصلی نرسیدیم، میخوایم به این راهکار اصلی برسیم، به این ظرف بزرگ برسیم و این ظرف بزرگ رو پر بکنیم. با این حال اینم کمک میکنه. بله، هر خیانتی دلیلی داره. پس این ظرف رو هم ما پرش میکنیم تا یکم از این جوهر سیاه وجود ما کم بشه. خب اینو پرش بکنم. یه مقدار دیگه از اون جوهره سیاه تاریک وجودمون کمتر شد باز و نیاز داریم به اینکه این ظرف چهارم رو پر کنیم. راهکار بدید. پس راهکارهای قوی، خوب، عالی که بتونه تضمین کننده باشه و دو طرف انتخاب کنن که ادامه بدن یا جدا بشن. رندوم گفته که تو بیلیاقتی اون رو نباید بذاری روی حساب خودت. بیلیاقتی اون رو نباید بذاری رو حساب خودت. بله، ممکنه واقعا طرف مقابل لیاقت این عشق رو نداشته، لیاقت دوست داشتن رو نداشته. چرا؟ برای چی؟ با وجوده که من خوب بودم، همه کار کردم، تقصیر نداشتم، پس من روی خودم نباید، روی حساب خودم نباید بگذارم. توی که من خوب بودم برات و همه کار کردم. آدمایی میان توی مشاوره میگه که من همه کار کردم از لحاظ مالی، عشق، محبت، صمیمیت، ولی به من خیانت کرد. بررسی میکنیم، به عمق مطلب که پی میبریم، گاهی وقتا میبینیم طرف مقابل که خیانت کرده اصلا مریض بوده و به خاطر اون مریضی، حالا شاید مثلا ریشه در کودکی، نوجوانی، عادت کردن به کارهای خاصی، روشهای خاص زندگی، رفته و خیانت کرده. این مهمه. بله،
دنیا امروز خیلی سخته اعتماد کنی به کسی، چون راحت میشه بازی خورد. اعتماد بله نمیشه کرد به هر کسی، برای همین میگیم قبل از اینکه اعتماد بکنی طرفتو بشناس و مطمئن شو. دقیقا همینطوره. اما وقتی اعتماد کردی و تصمیم گرفتی به ساختن زندگی، به گونه‌ای باید با هم پیش برید، هم راستا و هماهنگ، که مقصر رابطه نباشی و هر جا به مشکلی برخوردید اصلاح بکنید. دوتا انسانی، دوتا آدمی، ربات که نیست دیگه. هر انسانی ممکنه اشتباهاتی بکنه، اشتباهات خودش رو تشخیص بده یا به طرف مقابل گوشزد بکنه، راهکار تخصصی بگیرن. این همه توی یوتیوب حالا ویدیو هست، آموزش هست، ویدیوها رو ببینن، آموزش ها رو ببینن، استفاده بکنن و زندگیشون رو بهتر کنن، رابطهشون رو بهتر کنن. چون شما تمام خودتون رو خرج کردید، انتظارات طرف شما بیش از دارایی شماست. خب نتیجه میشه خیانت و خلاص. بله، خیلی وقتا هم رفتارهای ما توقعاتی بر طرف مقابل ایجاد میکنه. این رفتارها در چه حدی باید باشه؟ انتظارات آیا بجا هست یا بیجا؟ اینو باید چه کارش کرد؟ اینکه ما همیشه میگیم فردی رو به عنوان پارتنر انتخاب بکن که اصالت داشته باشه، شخصیت سالمی داشته باشه. این خیلی مهمه تا نخوای هزینه های زیادی در روند رابطتون پرداخت بکنی. هزینه های اشتباه انتخاب کردن پارتنر خیلی خیلی سنگینه، چون شاید هفته ها، ماه ها و حتی سال ها تو رو درگیر بکنه. پس کسی رو باید انتخاب کرد که لیاقت عشق رو داشته باشه و بشه گفت که من عاشق اون فرد هستم. خب همه اینه که دارید میگید همش در واقع میشه همین ظرفی که گفتم. ظرف چی؟ ظرف گام. اینکه گام برداریم برای شناخت خودمون، شناخت عشقمون، شناخت دلایل خیانتمون، خیانتش. همینه که دارید میگید درسته. آفرین، مرسی از رندوم، خوب پیش رفتی و خوب نکات خوبی گفتی. حالا راهکار بده، بقیه دوستانم راهکار بدن. ما میخوایم برسیم به این ظرف بزرگتر. ظرف بزرگتر سریعتر میتونه ما رو به آرامش برسونه و این کلمن رو تخلیه بکنه زودتر. راهکارتون برای فردی که خیانت دیده چیه؟ باید چی کار بکنه؟ میذاریم سر جاش. خب راهکارتون چیه؟ راهکارتون برای کسی که خیانت دیده چی هستش؟ بگید تا تخلیه داره میشه، آخرشه. کمک بکنید. دوستی، آشنایی، کسی اومده پیش شما و میگه من خیانت دیدم، تجربه کرده و خلاص. چی رو تجربه کرده؟ همون خیانت رو دیگه. خب بله، خلاص به این راحتی نیست که خلاص بشه. چی کار بکنه که آرامش بگیره؟ جدا بشه یا ادامه زندگی یا ادامه رابطه؟ کدومش؟ به عنوان یه روانشناس خودتون مثلا مشاور، مثلا اگر واقعا در جایگاه مشاور روانشناس باشی، به یه آدمی که اومده پیشتون و کمک میخواد برای نجات از این سیاهی روح و روان، چه پیشنهادی میدی؟ میگی چیکار کنه؟ پیشنهادت چیه؟ همه دوستان نظر بدن. لایک هم یادتون نره، لایک کنید حتما. اشتراک، مشترک شدن هم بزنید. توی چنلمون ویدیوهای مختلفی داریم در مورد روابط پارتنری، راهکارها، اصول زندگی مشترک. حتما مشترک بشید و از ویدیوهام استفاده بکنید. اینجا هم که هستید لایک بدید که بقیه افرادی که توی یوتیوب هستن ببینن ویدیو ما رو و بیان توی لایومون شرکت بکنن. شاید زودتر این تخلیه شد. منتظرم نظر بدید. چی کار باید کرد؟ چجوری باید خلاص شد؟ چجوری باید ذهن و روح و روان رو از این جوهر تاریک پاکسازی کرد؟ نظر بدید. پیشنهادتون چیه؟
روانشناس که میشینه حرفای طرف رو گوش میده و آخرش میگه وقت کم آوردیم، برو از خانم منشی واسه 6 ماه دیگه وقت بگیر. جالب بود. آره واقعا بعضی وقتا بعضی از مشاوره روانشناسا، گفتم همون اول لایو گفتم، جز پیچیده ترین مشکلات هست خیانت، که درمانش هم واقعا میشه گفت سخته و شاید هم غیر ممکن. خیلی از افرادی که خیانت دیدن یا خیانت کردن نهایتاً به طلاق و جدایی فکر میکنن. خیلی سخته، خیلی خیلی سخته. ولی خیانت دیده، الان ما صحبت اون سر اون فردی که خیانت دیده چی کار باید بکنه که به آرامش برسه؟ راهکارش چیه؟ از خلاقیت خودتون استفاده بکنید، نظر بدید واقعا چی کار باید بکنه. رندوم میگه که ما انسان‌های احساسی هستیم، فراموش که نمیتونیم کنیم، اگه ضعیف باشیم که معتاد میشیم و اگه زرنگ باشیم فراموش میکنیم. انسان موجودیه که بله دقیقاً عاطفی، احساسی، خصوصا اگر خانم ها باشن آقایون باشن فرق نمیکنه، هر کدوم به یه نحوی سخت فراموش کردنش. هر چقدر این وابستگی بیشتر باشه، علاقه و عشق بیشتر باشه، طبیعتاً فراموش کردنش هم خیلی سخت‌تر میشه. بعضی واسه رهایی از این موضوع و برای فراموشی کامل یک راهکار ضرب العجلی انتخاب میکنن به نام طلاق یا کات کردن، جدا شدن. به نظرتون طلاق بهترین گزینه است؟ میمنت میگه که من که به دوستم گفتم باهاش صحبت کن، دنبال دلیلش باش. اگه به دوستت براش چنین اتفاقی بیفته، به دوستت میگی که دنبال دلیلش باش. آفرین، دنبال دلیلشه. خب حالا دلیلش رو پیدا کرد. مثلا دلیلش این که من توی رابطه خودم باعث شدم که همسرم به من خیانت بکنه. چیکار کردم؟ زیادی بهش اعتماد کردم. اعتماد بیش از حد من باعث شد دادم از اعتماد من سوء استفاده بکنه. چه جوابی بهش میدی؟ میمنت. رندوم میگه که انسان زرنگ بعدی رو فراموش میکنه و میره سراغ مورد جدید. خب این هم یک راهکار دیگه. بله، که آدمی که باهوش باشه، زرنگ باشه، میتونه بعدی رو فراموش کنه بالاخره، اما باز رفتن سراغ مورد جدید زمان میخواد، باید زمان بگذره، نیاز به گذر زمان داره. اگر واقعا خودتون یا افرادی رو که دور و برتون هستن دیده باشید دچار خیانت شده باشه، حتما درک میکنید و قبول دارید که فوق‌العاده سخته. یعنی یکی از چالشی ترین موضوعات و مشکلات زندگی بشره خیانت کردن. پس حتی اگه زرنگ باشه، باهوش باشم، هیچ وقت نمیتونیم جای کسی باشیم، نمیتونیم واقعا نظر بدیم، قضاوت بکنیم. خیلی خیلی میتونه سخت باشه. آدم‌های زیاد دیدم که با خیانت مواجه شدن و اومدن و صحبت کردن، اما نتونستن حل بکنن برای خودشون. نهایتاً به این نتیجه رسیدن که به خاطر مثلا بچه‌هاشون ادامه بدن، زندگی بکنن، به خاطر آبروشون زندگی بکنن، ادامه بدن. توی یکی از ویدیوهای چنل من موضوعش رو گفتم و مفصل توضیح دادم. خیانت مرد به زن یا خیانت زن به مرد، هر کدومشون یه ویدیو جداگونه درست کردم، حتما ببینید. گاهی وقتا به خاطر ترس از اجتماع، ترس از آبرو، ترس از اینکه بچه‌هاش چه فکر در موردش میکنن، که چون واقعا قرار نیست همه چیز رو همگان بدانن، وقتی مجبوره که مخفی نگه داره خیانت پارتنرش رو، از اون طرف هم میترسه که اگه طلاق بده همسرش رو یا پارتنرش رو، اجتماع یا بچه ها بهش فشار بیارن. اونجاست که برون ریزی میکنه، آبروی طرف رو میبره و میگه که چیکار کرده. پس خیلی پیچیده است، به این راحتی نیست. حتی اگه زرنگ باشه، باهوش هم باشه، شاید نتونه به این راحتی از عهده این موضوع خیلی خیلی بزرگ یعنی خیانت بر بیاد. میگه که رندوم میگه آقا جان شما مثلا رفتی یه
چیزی خریدی سرت کلا رفته، نمیتونی که خودت رو بکشی که. بله، ولی که حتما میدونیم، قبول داریم که انتخاب پارتنر خیلی خیلی مهمتر، پیچیده تر و اساسی تر نسبت به خریدن یه شی یا یک چیزی توی بازار هستش. تو تمام وجودتو، حستو، احساستو، عشقت رو تقدیم به پارتنرت کردی و اون آورد توی زندگیت و اون به تو خیانت کرده. پس به این راحتی نیست. راهکار چیه؟ راهکار بدین. همینی که گفتید همش تحلیل بود، گام بود، خوب بود، مرسی، ممنون. ولی یه راهکار اساسی بدید. میتونید حتی سرچ بزنید، همین الان ببینید توی با هوش مصنوعی زیاده دیگه، هوش‌های مصنوعی میتونه کمکتون بکنه به عنوان راهکار چی کار باید بکنید. راهکارهای خوب، قشنگ، عالی، سرنوشت ساز. خب یه لیوان دیگه، یه ظرف دیگه کمتر شد و ما یواش یواش داریم به اون آرامشه نزدیک میشیم. البته شاید تخلیه بشه ولی هنوز اون سیاهی میمونه داخل ظرف وجود ما آدما. خیلی چیزا به این راحتی پاک نمیشه، اثراتش میمونه بازم در آینده. در مورد اونم صحبت میکنیم جلوتر. خب میذاریم سر جاش. رندوم گفته که اینجا فقط مشکلش اینه که شما نمیتونی بگی کردن تو پاچم، اینجا رفته تو پاچت. عجب. آره دیگه، جایی که پارتنرت بهت خیانت کرده و تو مجبوری سکوت کنی، به هیچ کس نگی پارتنر من به من خیانت کرده. اینجا به قول شما نمیتونی بگی کردن تو پاچم، اینجا رفته تو پاچت. جالب بود. بله، مجبور سکوت کنه. خب سکوت هم یک نوع راهکار بود. سکوت راهکاره؟ بله، میتونه راهکار مسکن باشه، موقت باشه. میتونیم این ظرف رو پر بکنیم، یه کم کوچولو دوباره از اون جوهر سیاه وجودم کم میکنه ولی نه زیاد. نیاز داریم به راهکارهای قوی تر. خب میذاریم سر جاش. راهکارهای قوی تر بدید. چی کار باید کرد؟ راهکارتون چیه؟ پارتنرم بهم خیانت کرده، راهکار بدیم. مرسی از لایکاتون، ممنون که لایک میزنین. اگه هنوز مشترک نشدین مشترک بشین. منتظر نظرتون هستم، نظر بدین. اگه پارتنر یه نفر بهش خیانت کرده باشه، پیشنهادتون به اون فرد چیه؟ باید چی کار بکنه که جوهره تاریک وجودش رو که روح و روانش رو تسخیر کرده بتونه تخلیه بکنه و به آرامش برسه؟ میخوایم با این ظرفا تخلیه بکنیم اون جوهره تاریک که به خاطر خیانت پارتنر ایجاد شده. راهکارتون چیه؟ پیام بدین، نظر بدین، نترسین، پیام بگذارید. نترسید از اینکه نظر شما قضاوت بشه. هرچی به ذهنتون میرسه بگید. این فضا فضاییه که راحت هستی هر جمله یا هر نظری رو بدی. نظرتو بگو. چیکار باید بکنه؟ خب میمن از سوال شما کلیه کدوم سوال؟ منظورت این که میپرسم میگم که برای رهایی از افکار خیانت باید چی کار بکنه کلیه؟ چه راهکاری به نظرت میرسه؟ بذار من راهنمایی کنم. مثلا بعضیا میگن که ببینید، بعضیا میگن که بشین از زندگی بکن. خب باشه، من میخوام بشینم زندگی بکنم، برای آرامش روح و روانم چیکار باید بکنم؟ بعضیا میگن بشین و
مشکلت رو، یعنی خیانت که بهت شده، روی کاغذ بنویس، یادداشت کن، با خودت درد و دل کن، چند صفحه پر کن، صفحه آخرم توی جمله خلاصه بنویس که خودم رو میبخشم. صفحه های دیگر رو بسوزون، صفحه آخر که خودم میبخشم رو نگه دار، بزن به دیوار، همیشه نگاهش کن و به آرامش برس. بعضیا میگن راهکار اینه که مثلا یه نقشه گنج بکشی. یعنی چی؟ یعنی ببین در طول زندگیت چه اتفاقاتی افتاده که به اینجا رسیدی. از کودکیت یادداشت کن، وصلش کن به دوران مدرسه، وصلش کن به دوران نوجوانی، وصلش کن به دوران جوانی، وصلش کن به وقتی که با پارتنرت آشنا شدی. ببین در طول این نقشه که داری میکشی چه اتفاقاتی توی زندگیت افتاده. اون اتفاقات رو با هم وصل کن و به این نتیجه برس که چرا الان دچار این خیانت شدی. آیا تو مهرطلب بودی؟ آیا تو خودت اصلا باعث شدی اون طرف بهت خیانت بکنه؟ نقطه ضعفات چیه؟ نقطه قوتات چیه؟ آیا احساساتت بهت غلبه کرد؟ آیا پدر و مادرت مجبورت کردن با اون فرد ازدواج کنی؟ پس یه نفر که اینجوری شده باشه، یکی از راهکارها که بهش میدن اینه که بشین اون نقشه گنج رو بکش و بعد تحلیل که کردی خود به نتیجه میرسی که آیا به قول ایشون مهاجرت بکنی، از اون شهر بری، یا طلاقش بدی، یا اگر استقلال مالی داشته باشی رها بکنی بری. چی کار باید بکنی؟ خب این دو تا راهکار شد. راهکار سوم مثلا این هست که بعضی میگن که بشین و برای خودت دادگاه درست کن. خب همه این راهکارها شاید راهکارهای روانشناسانه، چه میدونم، بررسی طرحواره‌های ذهنی فرد، شخصیت فرد، روانکاوی، روان تحلیلگری، اینها نباشه. بازم اینا یه سری راهکارهای شاید به نحوی موقت باشه، ولی همینا هم میتونه کمکش بکنه، آمادش بکنه برای وارد شدن به درمان اساسی، به یه تحلیل روانی عمیق، به یه رسیدن به مرحله‌ای که خودش رو ببخشه، پارتنرش رو ببخشه و با بخشیدن به آرامش برسه. این خیلی مهمه. حالا جلوتر میگم، اگر فرصت شد میگم. ولی خب خانومی که استقلال میمنت، بله، میمنت گفته که ولی خب خانومی که استقلال مالی نداره، خانواده پدرش هم اوضاع مالی خوبی نداشته باشن، بچه هم باشه، مجبوره یعنی بمونه ها. باید چی کار کنه؟ خانومی که استقلال مالی نداره، خانواده پدرش هم اوضاع مالیشون خوب نیست، بچه هم باشه، باید چی کار بکنه؟ بله، خیلی سخته و تصمیم گیری سخته. دقیقاً استقلال مالی مهمه، اینکه تونسته باشه به کار، به شغل اینا داشته باشه، درآمد داشته باشه. همه اینو مهمه برای اینکه بتونه رها بکنه. اما آیا اصلا به تصمیم رها کردن زندگی رسیده یا نه؟ شاید واقعاً بتونه زندگی رو ادامه بده، شاید هنوز فرصت داشته باشه. پس مسیر رو باید با یک فردی که متخصص هست پیش بره و بعد به تصمیم درست برسه. میتونه این تصمیمات هیجانی باشه، زودگذر باشه. سراغ دارم افرادی که به خاطر خیانت پارتنرشون جدا شدن، طلاق گرفتن، رفتن و بعد کمتر از 6 ماه برگشتن و درخواست کردن که بازگردن به زندگی. خب چرا؟ به خاطر اینکه با اینکه اصلا استقلال مالی هم داشتن، با اینکه اصلا مهریه‌شون هم گرفتن، اگه خانوم باشن داشتن مورد اینجوری، ولی برگشتن مجددا به سر زندگیشون. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی وقتا تصمیمات عجولانه است، هیجانیه، جوگیرانه است. باید تفکر کرد، سنجید، عمیق بررسی کرد. پس راهکار خیلی مهمه. حد و حدود خیانت هم مهمه. دقیقاً اینکه خیانتش در چه حدی باشه، خیانت عاطفی صرفاً یا خیانت جنسیه. که حالا چیزی که میگن روانشناس ها میگن که خیانت از طرف مرد یا از طرف زن تفاوت داره یه مقداری. خانم ها خیلی حساسن روی اینکه همسرشون، پارتنرشون از لحاظ
عشق و علاقه و صمیمیت عاطفی یه نفر دیگر رو دوست داشته باشه، حتی کلیت نداره. همونطور که برای آقایون بعضی از روانشناسان میگن که نداره. حد حدودش هم این که آیا با پیامک بوده، آیا صرفا چه میدونم در حد یه سلام علیک بوده، گفتگوی معمولی بوده، یا خیانت جنسی بوده، چیز داره. اون آدمی هم که بهش خیانت شده خیلی مهمه که هر کدوم از اینها چقدر براش مهمه. خب سوال لایف کلیه. بله گفتم خدمتتون، بازش کردم، خفش کردم، توضیح هم دادم خدمتتون. نگاه کنید کلیه. چرا؟ به خاطر اینکه میخوام راحت هر ایده‌ای، هر تفکری در مورد خیانت به ذهنتون میرسه اینجا بیان کنید. جاییه که بتونید اظهار بکنید، اظهار نظر بکنید، خود سانسوری نکنید. هر چی به ذهنتون میرسه در مورد خیانت بگید. مهمه این. نیاز هست که توی لایو فعال باشید. اینجوری یک نفر فقط حرف نمیزنه، همه با هم یه صحبت میکنیم و میتونیم از تجربیات هم برای بهتر کردن حال کسی که توی این لایو شاید احتمالاً بهش خیانت شده راهنمایی کنیم، کمکش بکنیم و حالشو خوب بکنیم. پس نظر بدید و هرچی به ذهنتون میرسه بگید تا با هم دیگه پیش بریم. خب ما تقریبا 1 ساعت و 8 دقیقه از لایو گذشته و هنوز این جوهر داخل کلمن تا این قسمتش هست و نیاز هست تخلیه بکنیم. راهکار بدید. باید چی کار بکنه اون کسی که بهش خیانت شده؟ گفتید مهاجرت. مهاجرت و رفتن در واقع همین میشه گفت گام بذار ببینم کدوم یکی از این گام هاست. 1 2 3 4 کدوم یکی از این ظرف ها میتونیم برای راهکار مهاجرت یا رفتن، مهاجرت کردن، رها شدن انتخاب بکنیم؟ کدوم ظرف بهتره برام؟ ظرف کوچیک، بزرگتر، بزرگ، خیلی بزرگ؟ مهاجرت کدومشه؟ فرار کردن از موقعیت. کدوم یکی از این راهکارها میتونه باشه؟ مهاجرت کردن، فرار کردن. نظر بدید. گام فریاد، نگاه، گام سوم، یا بازآفرینی رابطه است؟ به نظر میرسه اون راه حل موقت است، چون راه حلیه که شاید صرفا اگر مهاجرت باشه، فرار باشه، گفتم برمیگرده و شاید بدتر از قبل بشه. پس نمیتونه راه حل مناسبی باشه. اول باید روح و روانش رو تصفیه بکنه، اول باید راهکارهای درست رو بگیره، خودش رو درمان بکنه و بعد اگه خواست مهاجرت بکنه و بره. خب یکم دیگه باز کم شد از این جوهره تاریک وجود. بازم جا داره و میتونیم بیشتر تخلیه بکنیم اگر راهکارهای بیشتری بدید. راهکارهای دیگرتون چیه؟ چه راهکارهایی دارید برای رها شدن از خیانت، از ضربه خیانت؟ چه راهکارهای دیگه ای هست؟ بگید. اگه سوالی دارید، نظری دارید، حتما نظراتتون رو بگید، سوالاتتون رو بگید. لایک هم یادتون نره، لایک بدید، مشترک بشین، نظرتون در مورد ویدیوهای چنل بگید. ویدیوها چه پیشنهادی دارید؟ موضوع خاصی مد نظرتونه بگید حتما تا توی ویدیوها بگنجونم. معصوم میگه که دهن طرف رو سرویس کنیم. خب دهن طرف رو سرویس کنیم، اینم یه راهکاره.
فکر کنم فقط من آنلاینم. نه، میماند آنلاین هستن خیلی‌ها، ولی حالا به هر دلیل نمیخوان شرکت کنن توی صحبت کردن. بعضی نیست که بخوای سانسور بکنی صحبت و نظرات. معصوم گفت دیگه، گفت در این طرف رو سرویس کنیم. خب در این طرف رو سرویس کنیم میشه اون راهکار موقت، اون ظرف کوچیکه، ولی خب یه راهکار دیگه. چجوری میخوای سرویس کنی در این طرف رو معصوم؟ چجوری میخوای سرویس کنی؟ به بقیه هم یاد بده ببینیم چجوریه. تکواندو کاری، کاراته کاری، کویفو کاری، ورزش کاری. خب نظر بدید. ترجیح اونه که بهترین راهکار رو بگید واسه درمان کسی که بهش خیانت شده. معصوم گفته میکشمش، که دستت به خون آغشته بشه، که تو رو ببرن مثلا قصاصت کنن. آره اینجوریه منظوره؟ کشتن راهکاره؟ وقتی طرف رو میکشی اون وقت باید قصاص بشی دیگه. یعنی چی؟ یعنی باید کل عمرت رو به فنا بدی، در حالی که میتونستی راهکارهای بهتری هم انتخاب بکنی. یه مراجعه داشتم پیشم میومد، میگفت که همسرم به من خیانت کرد. بعد از که خیانتشو فهمیدم بهش گفتم چرا این کار کردی؟ گفت که من خیانت نکردم، به من تجاوز کرده و حالا که به من تجاوز کرده تو برو بکشش. بعد میگم من اولش میخواستم برم طرف رو بکشم، بعد که فکر کردم گفتم بعد از یه مدتی که خیلی نقشه ریختم، میرفتم در محل کارش بکشمش فلان، نه دیگه. وقتی به خودم اومدم گفتم من به خاطر خیانت همسرم که معلوم نیست راست میگه دروغ میگه، که حالا واقعا اون بهش تجاوز کرده یا نه، برم یکی رو بکشم که بعد کل عمرمو برم زندان، که بعد چی بشه؟ که اون طرف مقابلم بره خوش بگذرونه. حالا زدی کشتیش، بعد چی میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ تو آخر عمر زندانی یا قصاص میشی دیگه. پس راهکار نیست. به عنوان اینکه حالا آره عصبانی آدم که میکشمش، اما این کار نمیکنه دیگه. گذشت و بخشش طرف زمانیه که من نتونم انتقام بگیرم. میخوای بگی که اگه بتونم انتقام بگیرم نمیگذرم، مثل معصوم میکشیش، یا دهنشو به قول معصوم سرویس میکنی. آره منظورت اینه؟ انتقام گرفتن خیانت کاره. آره همین که گفتم. عجب. خب پس شما دوتا نظرتون اینه که دهن طرف رو سرویس بکن. خیلی خدا رو شکر یه نفر نجات دادیم از مرگ حتمی. میگه که جدی نگیرید نمیکشیم. خدا بکشتش. بله واقعا اتفاق جالبی نیست. خیانت چه برای مرد چه برای زن خیلی سنگین و سخته و گاهی وقتا باید از راهکارهای غیر حل مسئله، بهش میگیم راهکارهای هیجان محور، استفاده کرد. راهکارهای هیجان محور داریم، راهکارهای مسئله مدار داریم. راهکارهای مسئله مدار اینه که همین که گفتم این ظرف بزرگ است. یه راهکار مسئله مدار، راهکار اساسی که چی کار بکنیم که به آرامش برسیم. راهکارهای هیجان مدار مثل همین که گفتی میکشمش اما نمیکشیش دیگه، یا مثل این که خدا بکشتش نفرینش میکنی. اینا همش میشه چی؟ راهکارهای هیجان محور. یا مثلا میره سیگار میکشه، میره مواد میکشه، مصرف میکنه، نمیشه راهکارهای هیجان محور، همون مسکنه موقت. پس ما دنبال یه راهکار مسئله محور باید باشیم. طرف رو نمیکشیم، وای خب بتونم از خونه بیرون، ولی خب بتونم از خونه بیرونش میکنم، عالیه. حتما اونم میره بیرون دیگه، هم بر نمیگرده ها، میره همونجا که خیانت کرده لابد دیگه، کلا خوشحالم میشه. آخه خیانت همسر با خیانت پارتنر تفاوت داره. به نظرت چه تفاوتی داره؟ میدونم تفاوت داره.
توی یه چیز مشترکن جفتشون. وقتی طرف خیانت میکنه، چه پارتنر معمولی باشه، یعنی توی رابطه دوستی دو نفره باشن، دوستی صمیمی و عاطفی و عشق دو نفره، یا همسر باشن، زن و شوهر باشن، هر دوشون ضربه است، آسیبه. حتی اگه بگیم مثلا اون کسی که پارتنری راحت جدا میشه تمومش میکنه، نه اینجوری نیست. طبق تجربه ثابت شده سخته، واقعا خیلی سخته، جفتشون براشون سخته. اما اون کسی که زن و شوهرن قرار طلاق بگیرن از هم دیگه، درسته؟ مطمئن باش به این راحتی طلاق نمیگیرن و سالها درگیرن، میرن میان میرن میان میرن میان و نمیتونن فراموش کنن و حتما نیاز به کمک تخصصی دارن تا درمان بشن. و افراد دارم، سراغ دارم، مراجعین داشتم حتی که درمان هم شدن، خدا رو شکر. خیلی سخت، حتی الان هم با گذشت چندین سال هنوز هم درگیری ذهنی داره. مثلا میگه وقتی میرم با همسرم میخوابم حالت، ببخشید، استفراغ میگیرم و تهوع پیدا میکنم، میخوام بالا بیارم روش، از بس تنفر دارم ازش. بله اینجوری هم زن شوهری. اما پارتنری نه، پارتنری شاید زودتر، خیلی سریعتر میتونه کنده بشه، چون قرار نیست طلاق بگیره، قراره تمومش کنه دیگه. حالا 1 ماه 2 ماه 6 ماه بستگی به پتانسیلاشون، شاید هم رها نکنن هیچ وقت هم دیگه رو، این رابطه مریض رو همینطور پیش برن تا یه وقتی که دیگه خیانتشون اینقدر زیاد بشه که خودشون کلا رها بکنن. و خیانت پارتنر با همسر متفاوته. معصوم میگه که یه مدت که بگذره بیخیال طرف میشیم، شاید اولش سخت باشه ولی دیگه بعد از مدتی مهم نیست. اگه روابط پارتنری باشه آره میشه، اما اگه همسر باشه، زن و شوهر باشن، طبیعتا نمیشه بیخیال شد. بعد از مدتی شاید بدتر هم بشه. پس باید یه جراحی اساسی کرد، باید یه درمان عمیق کرد. خب همین این راهکارهایی که گفتید همش میشه گفت راهکارهای موقت هستش، میتونیم از ظرف اول یا دوم استفاده بکنیم و همچنان ظرف وجود ما تیره و تاریکه. خب زخم‌های رابطه هم همچنان تو بدن ما وجود داره. پس راهکارهای اساسی تر بدید. راهکار اساسیتون چیه؟ راهکارهای اساسیتون چی هستش؟ لایک هم یادتون نره، لایک بکنید حتما. اگه مشترک هم نشدید مشترک بشید و نظر بدید. پارتنرم بهم خیانت کرده، بهم راهکار بدید چه کار کنم. یکم دیگه مونده این ظرف خالی بشه، بگید باید چی کار کرد. راهکارتون چیه؟ ظرف ما خالی نشد و همچنان پره. فکر میکنم برای امشب کافی باشه، میتونیم لایو همین الان تمومش بکنیم. از شما میخوام که امشب برید و فکر کنید در مورد صحبتایی که گفتیم و در مورد اینکه اگر خودتون رو جای فرد که بهش خیانت شده قرار بدید، چه حالی دارید، چه حسی دارید، چه کار میکنید. حتی میتونید امشب با پارتنرتون یا با همسرتون صحبت کنید، در موردش حرف بزنید. و توی چنل لاورا هم مطالبی رو در این مورد میگذارم، حتما مشاهده بکنید. گذاشتم قبلا 2 تا ویدیو، یکی خیانت مرد بزن و یک خیانت زن به مرد، حتما برید ببینید، ویدیوهای خوبیه، امیدوارم به درتون بخوره. و سعی میکنم تو این فضای لاورا یک محیط گرم و صمیمی باشیم، با همدیگه صحبت بکنیم در مورد راهکارهایی که میشه زندگی پارتنری رو بهتر و بهتر کرد. خوشحال شدم که امشب در خدمتتون بودم و سعی میکنیم توی لایف های بعدی با حضور
افراد بیشتر توی لایو یواش یواش و اومدن افراد بیشتری این ظرف تاریک ذهن و روحمون رو از سیاهی و لکه های تاریک خیانت پاک بکنیم. میبینمتون توی لایو های بعدی. خوشحال شدم از اینکه امشب در خدمتتون بودم. موفق و پیروز باشید. شبتون بخیر. خدا نگهدارتون. خدا نگهدار. خدا نگهدار. مرسی از همتون که تا اینجای لایو تشریف داشتید و نظر دادید، پیام دادید. ممنونم از شما. سپاسگزارم. شما هم عالی بودید. راهکاراتون جالب بود ولی غیر قابل اجرا. آره، شوخی میکنم. میدونم که همیشه راهکارهای خوب در وجود انسانهای خوب مثل شما هست. شکی داخلش نیست. باید به خودمون مسلط بشیم. اون لحظه‌ای که عصبانی هستیم، ناراحت هستیم از طرف مقابلمون، باید با تفکر، با مشورت، با مشاوره حال خودمون رو خوب بکنیم و بعد تصمیم بگیریم. شب همگی بخیر. شبتون بخیر. مرسی، ممنون ازتون. سپاسگزارم که تا اینجا یه لایو حضور داشتید. موفق و پیروز باشید. شبتون بخیر. شب بخیر.